صنعت مرغداری در ایران تاریخچه 100 ساله دارد و هرچند از اواخر قرن گذشته آغاز شد، اما شکل مدرن و نوین آن از دهه 30 آغاز شد. همزمان با گسترش نیاز به فرآورده‌های پروتئینی در ایران، صنعت مرغ و طیور در سال‌های اخیر پیشرفت و گسترش زیادی داشت. همین مسئله موجب شد بسیاری مایل به سرمایه‌گذاری در این بخش باشند. اینک برخی از کارشناسان اعتقاد دارند بعد از صنعت نفت، بیشترین سرمایه‌گذاری در صنعت مرغ و طیور است. 35% پروتئین کشور توسط این صنعت تولید می‌شود و بنابر اعلام سازمان خاربار و کشاورزی FAO، ایران بزرگترین تولیدکننده گوشت مرغ در خاورمیانه است. با این حال، سیاست‌های متفاوت دولت در سال‌های اخیر موجب مشکلات جدی در این صنعت شده است. مهمترین مشکل دستندرکاران صنعت مرغ بحران نقدینگی است. هزینه تولید آنها افزایش یافته، اما محصول نهاییشان افزایش قیمت نداشته. همین موجب ضربه به این صنعت شده است. در دیگر سو، اگر افزایش قیمت برای مرغ و تخم مرغ داده شود، آن زمان مصرف کنندگان با مشکل مواجه می‌شوند. گرانی غذای مرغ و همچنین مشکلات حمل و نقل دستندرکاران صنعت مرغداری را با سختی‌هایی روبرو کرده است. علاوه بر همه این موارد، کمبود نیروی آموزش دیده و تحصیل کرده از دیگر مشکلات این صنعت است.